تو این سوال یه المان از یک تکه چوب داده شده و صورت سوال میگه دونه بندی های این المان توی راستای 15 درجه هست. برای این حالتی که المان نشون داده شده تنش های عمودی و تنش برشی رو روی دونه بندی ها به دست بیارید توی قسمت الف و قسمت ب. منتهاش با استفاده از دایره مهر میخواد این کار انجام بشه. خب توی این مسئله همونطور که میبینیم الان سیگمای x برابر با منهای 3، سیگمای y برابر با منهای 1.8 و تau xy برابر 0. خب اگر دایره مهر این مسئله رو ترسیم بکنیم برای نقطات x و y میتونیم دایره مهر رو به این شکل ترسیمش بکنیم. یه دایره اینجا ترسیم میکنم من به این شکل و نقطه x این نقطه هست که منهای 3 هست، تنش برشی هم نداره. نقطه y رو هم اینجا در نظر میگیریم، منهای 1.8 که تنش برشی نداره. این خط xy این نقطه x، این هم نقطه y. حالا صورت سوال میگه که دونه بندی ها رو میخوایم تنش ها رو در جهت دونه بندی ها به دست بیاریم. خب اگر بخوایم در جهت دونه بندی ها به دست بیاریم زاویه 15 درجه روی دایره مهر 2 برابر میشه، یعنی زاویه 30 درجه رو اینجا خواهیم داشت و x به نقطه x پریم میره. این نقطه x پریم رو ما لازمه که تنش های عمودی و تنش های برشی رو براش پیدا کنیم. این محور تاو هست، این هم محور سیگما. خب مرکز دایره مهر رو من اسم گذاری میکنم آ و میدونیم که سیگمای آ یا به اصطلاح سیگمای اوریج میشه سیگمای x به اضافه سیگمای y دوم، مرکز دایره مهر. خب سیگمای x رو داریم منهای 3، سیگمای y منهای 1.8 فشاری هست تقسیم بر 2 میشه 4.8 تقسیم بر 2 میشه 2 منهای 2.4. پس شعاع دایره مهر 2.4 هست و اگر شعاع دایره پس نقطه آ دوی 2.4 هست و حالا اگر بخوایم شعاع دایره مهر رو پیدا بکنیم میتونیم شعاع دایره مهر رو با استفاده از نقطه x و نقطه آ پیدا کنیم، یعنی r برابر با نقطه x رو داریم منهای 3 منهای آ منهای 2.4 میشه منهای با 6. پس شعاع دایره مهر از لحاظ عددی مقدار 6 هست و این آر ما خواهد بود. خب حالا برای نقطه x ما یک تنش برشی داریم. تنش برشی برای x میشه این مقدار رو چجوری میتونیم پیدا کنیم؟ با استفاده از r. اگر r سینوس 30 درجه رو حساب بکنیم تاو xy به دست میاد، تاو x پریم y پریم. پس تاو رو برای نقطه x پریم میتونیم به این شکل به دست بیاریم، میذاریم منهای 6 ضرب در سینوس 30 درجه. پس تاو میشود منهای 3. این مقدار تنش برشی تاو x پریم y پریم. اما اگر بخوایم تنش عمودی رو پیدا بکنیم، یعنی سیگمای x پریم رو پیدا بکنیم، سیگمای x پریم رو به چه شکلی میشه پیدا کرد؟ سیگمای x پریم میشه نقطه آ یعنی تنش اوریج ما به اضافه این مقدار که این مقدار از رابطه آر کوسینوس 30 درجه به دست میاد، یعنی سیگمای اوریجمون میشه نقطه آ به اضافه آر کوسینوس 30 درجه. اون وقت میرسیم به نقطه‌ای که اینجا علامت میذارم، این نقطه که تنش عمودی رو به ما میده. خب مقدار سیگمای آ رو داریم چقدر؟ داریم منهای 2.4 به اضافه آر رو داریم منهای 6 پس منهای 6 ضرب در کوسینوس 30 درجه. منهای 6 این مقدار رو اگر حساب بکنیم میشه منهای 2.92 مگا پاسکال. پس تنش برشی رو پیدا کردیم منهای 3 مگا پاسکال و تنش عمودی منهای 2.92 مگا پاسکال.